War. War never changes. این جمله سرآغاز تمامی بازی‌های فالاوت بوده. سرونازم و با قسمت جدید حکمچی خوش اومدین. منم داداششم. به قسمت 22 فصل دوم خیلی خوش اومدین. قبل از اینکه شروع بکنیم تشکر کنیم یا عذرخواهی کنیم؟ هر کدوم رو دوست داری میتونیم با هم زمان بگیم، ولی با هم حرف بزنیم هیچکی نفهمه. جدا میگیم. بچه‌ها اولا مرسی بابت کامنت های خوبتون، خیلی به ما انرژی میده. دوما اینکه معذرت میخوام بابت اینکه هفته پیش نتونستیم سر وقت بیایم. مشغولیت های کاری من متاسفانه مزاحمت ایجاد کرد. به زودی دومشو باید بچینم بتونیم تمرکز کنیم روی برنامه خودمون. پس ننگ بر تو. خب یه هشدار اسپویل نمی کنیم سریعم بده که بریم. فکر کنم خیلی کار داریم. خیلی کار داریم امروز. بچه ها خیلی تند و سریع ما اینجا داستان کامل لو نمیدیم، پس فردا رفتین اصلشو ببینید خیالتون راحت باشه، خراب نمیشه دیگه، داستان میمونه کیفش. ناقص لو میدیم؟ ناقص لو میدیم. شروع کنیم؟ شروع کنیم. خب سروناز، اسم سریال که فالاوته، ولی حالا معنیش چیه اصلا؟ معنی لغوی فالاوت به معنی پیامدهای منفی یک اتفاقیه، تبعات منفی که داره. به طور مشخص وقتی در مورد بازی‌های فالاوت صحبت میکنیم و سریالش، به معنی ذرات رادیواکتیویه که بعد از یک جنگ هسته‌ای اتفاق افتاده، اینجوری توی آسمون توی هوا دارن آروم آروم میان پایین، یا مثل غبار یه جایی میشینن، یا مثل یک مه، در واقع ذرات مه توی هوا معلقن. چه ایهام قشنگی. یعنی هم پیامدهای منفیه یه اتفاقه، هم اون اتفاقه که تو این مثالی که تو این دقیقاً چیزی که گفتی، این ذراتی هن که حالا از بالا خراب میشن رو سر خود بشر. مثل توف سربالا میمونه. شروع شد باز. نه واقعا شباهت نداره به توف سربالا؟ قضاوتش با ما خودمون داریم، ما خودمون توف سربالا مزگان داریم مثلا. بله. خب حالا دیگه شروع کن، به اون بگو که راجب چیه، کی ساخته، نمیدونم اگه بازیگر مهمی داره دیگه، این ریش و این قیچی و میدان. فالاوت بچه ها یک سریال جدیدیه که بسیار مورد انتظار بوده. از روی یک بازی ویدیویی ساخته شده. وقتی میگم بازی واقعا یه دونه نیست، یعنی اینا یک فرانچایزن، سلسله بازی های کامپیوتری بوده که طی سالها، شاید بالای 20 سال ساخته میشده، بیرون میومده. حداقل 8 تاشو من به اسم پیدا کردم و میشناسم. اما چرا انقدر مورد انتظار بوده؟ شاید یه چیزی که واجب باشه قبل از این که بریم در مورد خود سریال صحبت کنیم بدونیم، اینه که یک ترندی، یک قانون نانوشته‌ای توی صنعت سینما و تلویزیون وجود داشته که اگر شما داستانی رو میرفتین مبنا میکردین که روش فیلمی بسازین، سریالی بسازین که از دنیای کامپیوتر گیم، بازی‌های کامپیوتری اومده، نتیجه قراره یه چیز افتضاحی بشه. مثال‌های بد هم داره. به طور مثال بازی Resident Evil که خیلی معروفه، خیلی بازی کردن. خیلی هم من میترسیدم بچه بودم بازی میکردم. ازش فیلم ساختن، حتی نتفلیکس یک سریال ساخت که بعد از یک سیزن کنسل شد. خوب نبوده، خیلی محبوب نبوده، یا سایلنت هیل و چیزای دیگه. ورق رو پارسال یک سریال دیگه ای برگردون، سریال The Last of Us، که نمیشه در مورد فالاوت حرف بزنی به اون اشاره نکنی، که شد اولین مورد بسیار موفق که اومدن داستان رو از یک بازی کامپیوتری گرفتن و چی ساختن. شاید خیلی به نظر ساده بیاد این مطلب که بابا اگر توی پروسه ساخت شما سازنده های اون ویدیو گیم رو دخیل کنین، وفادار باشین به داستان، احترام بزنین به فنای اون، با استفاده از المانایی که توی خود بازی هم ازش استفاده شده، نتیجه قرار خوب باشه. خیلی مفهوم ساده‌ایه ولی خب تو الان رعایت نمی‌شده. The Last of Us این کارو کرد، بسیار محبوب و
دلها رو به دست آورد دیگه، اینجوری بگم. حالا 1 سال از اون گذشته و ما میدونستیم که قراره سریال فالاوت بیاد بیرون. خب همه منتظر بودن ببینن چه کرده. واقعیت اینه که توی این همه سالهای گذشته کمپانی بتسدا که کمپانیه که فالاوت رو، بازی‌های فالاوت رو میسازه، بارها توسط فیلمسازان و سریال سازان آفر گرفته، پیشنهاد گرفته، رفتن جلو گفتن که بیا بده بسازیم و اونها بارها و بارها گفتن نه، شما خرابش میکنین، ضرری که قراره به ما بزنین از سودی که شاید 1% برسونیم بزرگتره. خود حکمچی هم خیلی تا الان پیشنهاد داشته که بدین ما سریالشو بسازیم و ما قبول نکردیم. بله، عذرخواهی میکنم، تمرکزتون مثل این که رشته افکارتون رو پاره کردم. اصلا ببین شکافتی رفت دیگه، واقعا بد موقع بود. کی میتونه برگردونه؟ ولی حالا یه سوال میکنم که شاید کمک کنه. میخوایم برسیم به اینجا که کی ساخته یا نه؟ آره دیگه میخوام بگم. خب پس بگو دیگه. آره. میخوام بگم گویا اتفاقی که میفته جاناتان نولن، برادر کریستوفر نولن. جدی؟ آره. کوچیک‌تر یا بزرگتر ما میدونیم؟ نمیدونم. این سوالی میپرسی که آدم جوابش نمیدونه، خوشش نمیاد انسان که در این جایگاه نشسته. نمیدونم. درست. برادر کریستوفر نولان بزرگ کار وستورلد رو هم کرده با کمک البته یه خانمی به اسم لیزا جوی. وستورلد رو ساختن همون 2 نفر. در واقع خود گویا جاناتان نولان خیلی طرفدار این بازی بوده، رفته سراغ شرکت بتسدا گفته که ببین من یک ایده خوبی دارم، من یک نگاه خوبی دارم. نشستن دیگه جلسه هایی گذاشتن و اونام گفتن مثل که یکی پیدا شد فهمید ما این پدیده‌ای که خلق کردیم چقدر مهم و قشنگه. خلاصه گفتن که باشه بیا. دیگه شروع کردن تهیه کننده جمع کردن و خالقای اصلی گریم وگنر یکیش، اون یکیش جنیوا رابرتسن دوورت، اگر که فامیلشو خراب نکرده باشم. بله عذرخواهی میکنم. ما از آقای وگنر سری پیش یادم یه عذرخواهی کردیم. نه اینو نبود. نه این وگنر نه. اون وگنر نیست. اصلا اون از وگنری تا حالا عذرخواهی نکردیم. من میدونم تو کیو داری میگی. اون آقایی بود که فامیلیش مورا بود یا مورا، ما نمیدونستیم کدومه. از اون معذرت خواهی کردیم. حالا من دوباره درخواست ویدیو چک دارم، بعدن معلوم میشه که ما از وگنر عذرخواهی کرده بودیم یا نه. بازیگر دیگه‌ای که توش داره وگنر موراه، اگر فامیلیش اشتباه نگم شاید مورا باشه، توی نارکوز بوده. وگنر جان اگه صدای ما رو میشنوی ببخشید که اشتباه شاید تلفظ کردیم. ببخشید، باز من رشته افکار رو با خاک یکسان کردم. نهایتاً شرکت سازنده این بازی‌های کامپیوتری رضایت میده، قبول میکنه و میگه آره دیگه اگه ما رو هم دخیل میکنی چی بهتر از این. حتی کسی به اسم فکر میکنم تاد هاورد که خیلی سهم بزرگی داره تو بازی‌های فالاوت، یکی از تهیه کننده های فکر میکنم اگه اشتباه نکنم اجرایی سریال هم هست. نولان خودش 3 قسمت رو اگر اشتباه نکنم کارگردانی هم کرده. اما داستان چیه؟ سریال 200 سال بعد از یک جنگ هسته‌ای رو به ما نشون میده. زبون منم لال. اتفاقاتی که افتاده توی این 200 سال یه سریاشو میشه تصور کرد. دنیا چقدر ویران شده، خرابی به بار اومده، آدمایی که از بین رفتن. اما شاید قسمتیشو که کمتر بشه آنن بهش فکر کرد اینه که قبل از این جنگ هسته‌ای شرکتی به اسم والت تک میاد یک سری پناهگاه‌های زیر زمین میسازه با یک امکانات عجیب و غریب، برای اینکه اگر یک روزی یک اتفاقی افتاد احتیاج بود، شما اگر پکیج های زندگی در این پناهگاه ها رو از قبل تهیه کردین به قیمت به قیمت گزاف بتونین بعد از اون حادثه برین اونجا زندگی کنین. یه جوری گفتی من فکر کنم اسپانسر برنامه شاید هستن. قشنگ داری تبلیغشون. بعد این مثلا این پناهگاه CD هم میخوره اون پایین. ببین همه چی دارن. اصلا یه امکاناتی دارن. سیستم صوتی و اینا قشنگ وای فای. پناهگاه‌های مختلفی وجود دارن و آدم‌های خیلی زیادی اونجا دارن سال‌هاست دارن زندگی میکنن به این امید که یک روزی دنیای بالا قشنگ میشه و برمیگردن روی زمین و جامعه رو زندگی رو در جامعه ادامه میدن. من ببخشید یه سوال بپرسم که بفهمم. پس تو این 200 سال
بعد از این در واقع اتفاق این جنگ هسته‌ای اینا دیگه زیر زمین دارن زندگی آره. میکنن. پس آره اینا سالها زیر زمین دارن زندگی میکنن. درست. ما داستان میبینیم از کسایی که روی زمین هم هستن. شاید اصلا اینجا جاشه که بگیم سریال 3 تا شخصیت اصلی داره. دختری به اسم لوسی که یه ذرم لوسه از قضا، زیر زمین توی مال دنیای زیر زمینه، توی یکی از این والتا زندگی میکنه. به خاطر اون جامعه و کوچک و قشنگی که داره توی زندگی میکنه خیلی ساده است، یه لوس زیرزمینی، ساده لوحه، خیلی دلش پاکه، سرشت قشنگی داره. 2 تا شخصیت داریم که اون بالا دارن زندگی میکنن. بذار بازیگرش رو هم جا داره بگیم دیگه. لوسی رو الا پرنل بازی میکنه. یک شخصیت غول داریم، اصلا توی انگلیسی هم بهش غول؟ آره غول میگن، البته اونا گول میگن دیگه، نمیتونن بگن، که گویا از اول من داشتم ریشه این کلمه نگاه میکردم از عربی اومده، حالا عربی فارسی اونقدر نتونستم. ما حتی خودمون غول برره داریم. آره یعنی یه خورده به رسم و رسومای خودمون هم پایبند باشیم. خب یه شخصیت غول داریم که حالا یه ویژگی های خاصی داره که والتن گاگینز بازی میکنه که همینجا بذار بگم که عجب بازی میکنه. یعنی اصلا بازیش یک سر و گردن از بقیه بالاتره. اگر سریال فقط هم مال این بود میتونست انجام بده به بهترین نحو، کارو دراره. آره. ولی یه واقعیت هم که وجود داره اینه که بکستوری، یعنی اون داستان عقبه میخوام بگم ولی شاید دارم چرت و پرت میگم، بکستوریش از همه بهتره. یعنی اون پیشینه‌ای که ازش میبینیم، اون چیزی که به ما میدن، بهترین نویسندگی رو یعنی داره. راجب قبل مثلا 200 سال که چی شد این آدم این شد، مثلا این غول این فردی شد که الان هست. حالا بهش برمیگردیم. و نفر سوم شخصیت مکسیموس که ارن موتن بازی میکنه که یک سربازیه متعلق به یک گروه عجیب غریبی، کارشون جمع کردن تک، مثلا چیزای تکنولوژی زمان قبل جنگه. این سه تا کرکتر اصلی فیلمن و ما همش درگیر زندگی اینا میشیم. با هم خیلی فرق دارن از نظر اخلاقی، از نظر مدل زندگی، و خب این تضادایی که روبروی هم ایجاد میکنن خیلی دیدنی و جالبه. یکی از چیزایی که طرفدارهای این بازی بعد از دیدن این سریال گفتن این بوده که به خاطر ماهیت متفاوت این 3 تا کرکتر یه حسی بهشون میده که انگار خیلی وفادار بوده به بازی این سریال، و اینکه هر کدوم اینا وقتی یک تسکی، یک کاری رو انجام میده حس میکنن که انگار خودشون دارن در واقع بازی میکنن. اما میخواستم در مورد شخصیت غول بیشتر بگم. شخصیت غول زمان قبل جنگ یک مرد معمولی بوده، یه مرد خانواده بوده، یک بازیگر مطرح هالیوودی بوده. غول نبوده یعنی اون موقع. غول نبوده اون موقع، که توی یکی از تبلیغ‌هایی که برای شرکت والتک ساخته بوده اینو پوشیده بوده و یه حرکت اینجوری کرده بوده و بعدن این ما میبینیم توی والت‌های مختلف همه جا لوگوش هست، علامتش هست و تبدیل به یک پدیده میشه. والت رو توضیح دادی یا من از دست دادم این قسمت توضیح؟ این پناهگاه‌های زیر زمین مخصوص برای قشر مرفه جامعه که پول داشتن بتونن پکیجاشو پیش بخرن که وقتی جنگ شد بتونن برن اونجا در امن بسیار باشن. برای تهیه این پکیجا لطفاً کلمه پکیج رو به 3020 ارسال کنید. خب بعد عذرخواهی میکنم. خب ما مثل اینکه مجری برنامه رو از دست دادیم. یادم رفت. اتفاقاتی میفته که به خاطرش لوسی از والت خودش، از پناهگاه خودش مجبور میشه بیاد بیرون و توی این دنیای بیرون از والت با خیلی چیزای عجیب غریبی روبرو میشه، با چیزایی که اصلا انتظار دیدنش رو هم حتی نداشته. با مکسیموس آشنا میشه، با غول آشنا میشه و خب جنبه های عجیب غریبی از همدیگه میبینن. تضادهایی که گفتم همونطوری که قبلا اشاره کردم توی شخصیتاشون وجود داره.
یه جذابیت خیلی خاصی میده. فکر میکنم شاید بزرگترین تغییر رو توی شخصیت لوسی داره، از نظر رفتاری و منش و فکر و اعتقاداتش. خیلی هم طبیعیه به خاطر اینکه از اون محیط خیلی گرم و نرم و امنش میاد بیرون و به یه دنیای جدیدی پا میذاره. از یک لوس زیرزمینی به یک پرروی روزمینی تبدیل میشه. یعنی اگر بگن کل این سریال رو توی یک جمله خلاصه کنین، این میتونه یکی از دمم گرم. آره اونم ندیدا. خب ولی داستانشو دیگه بیشتر از این باز نمی کنم. بذارین در مورد آهنگسازش صحبت کنم. آهنگسازش رامین جوادیه که کارهای خیلی زیادی داشته، کارهای موفق زیادی داشته. به طور مثال گیم آف ترونز، سریال خیلی محبوب و معروف که فکر میکنم به خاطرش نامزد 2 بار گرمی شده و 2 تا امی هم براش برده. یا سریال وست ورلد، البته کارهای خیلی زیاد دیگه هم داشته. من وقتی اسم رامین جوادی رو دیدم فکر میکردم که قرار از اون سریالایی باشه که وقتی یادش میافتم آهنگ معروفش بیاد تو ذهنم. تمام کسایی که گیم آف ترونز رو دیدن یه لحظه تصور کنن، راحت میتونن تصور کنن. وست ورلدی ها هم میتونن به راحتی تصور کنن. چیزی که فالاوت به من نداد یک آهنگ به یاد ماندنی بود، یک قطعه موسیقی که به محض اینکه فکر کنم فالاوت بیاد توی ذهنم، که برام خیلی عجیب بود، چون احساس میکنم رامین جوادی کاراش یک امضایی هم داره. شاید کسایی که دیگه خیلی گوششون تمرین دیده یه چیزی براشون پخش کنن اگر آهنگسازی رامین جوادی باشه، شاید بتونن یک حدس و گمانی بزنن بگن احتمالاً کار اونه. اینو نداشت، برام عجیب بود. اما چیز دلانگیز خیلی خوبی که داشت از منظر موسیقایی این بود که آهنگ‌های بسیار معروف قدیمی تو طول سریال استفاده میشد. مثلا فکر کنین صحنه‌های جنگ دنیای پست اپوکالیپتیک که میشه پسا آخر و زمانی با ژانر رترو فیوچریزم که آینده نگریه که رتروه، یه ذره مدل آینده نگریش فرق داره. مثلا صحنه‌های جنگش رو تصور کنین، بعد یه دفعه یک آهنگ از مثلا جانی کش داره، صدای بانو همیرا مثلا. حالا تا خونه منی توی تنی یا نه، از دل عاشق من دل میکنی یا نه، بگو هنوز مال منی عشق منی یا نه. ولی مثلا یه همچین چیزی. من صدام افتاد روی صدای تو، عذرخواهی میکنم. اسم بردی، گفتی آهنگ مثلا جانی کش یا آهنگای معروفی مثل Some Enchanted Evenings که مثلا بگردین سرچ کنین، خیلی قشنگه. خیلی برا من دلانگیز بود این تضاد اون فضای پسا آخر و زمانی که دنیا به فنا رفته، اصلا یک وضعیتیه، بعد یه آهنگ دلانگیز مثلا دهه 30 40 50 60 میلادی، چون بازش یه ذره زیاد بود نگاه می‌کردم آهنگا، برای من خیلی لذت بخش بود. یکی از قشنگی های این سریال برای کسایی که سالها بازی های ویدیویی فالاوت رو انجام دادن اینه که این سریال یک جوری به جزئیات دقت کرده که براشون شگفت انگیزه. توصیه من مثل همیشه اینه که گوگل نکنین، بذارین برین خودشو ببینین، سورپرایز شین. ولی من یکیشو میگم. به طور مثال توی بازی یک نوشیدنی هست به اسم نوکاکولا که همونو توی سریال میتونین ببینین. یا مثلا لباس هایی که استفاده میشه، میگم ریخت شکل در مثلا پناهگاه، خیلی دقت شده به اینا، با ظرافت خاصی انجام شده و خیلی سعی شده که وفادار بمونن. شاید تنها تفاوتش با خود بازی طبق اون چیزی که بثسدا خواسته بوده این بوده که داستان رو ادامه بده، یعنی در واقع سریال ادامه بازی باشه، یعنی حتی از نظر
زمانی سالهای بعد چقدر تری باشه. جالب، چقدر باحال. از موفقیتش بذارین بگم اینکه چجوری باعث شده که چه کسایی که سالها بازی کردن بخوان دوباره برن بازی قدیمی رو بازی کنن به خاطر بیرون اومدن این سریال و تماشاش، چه کسایی که نکردن. گویا انقدر موفق بوده که یکی از مشخصاً بازی‌های فالاوت به عنوان برترین ویدیو گیم اروپا در حال حاضر هست. یعنی توی اون رنکینگش رفته رتبه 1 رو گرفته و یه چند تای دیگه شون هم توی 10 تای برتر به هر حال وجود دارن. انگار که یک رابطه جالبی داره برقرار میشه. اونایی که سریال بازن دارن رو میارن به بازیش، اونایی که صرفاً بازیشو انجام دادن دلشون خواسته بیان ببینن که سریال چجوری بوده و چه خبر بوده. من فکر میکنم جا داره که من اینجا یک پیشبینی بکنم. او جالب شد. من فکر میکنم از پارسال که ما موفقیت دلستاواس رو داشتیم و امسال هم فالاوت رو داشتیم، حس من اینه که توی آینده یک ذره این تمرکز هالیوود و صنعت کلن سریال و فیلم بیاد به جای اینکه همه انرژی و توانش رو بذاره روی ساختن چیزهایی که مربوط به سوپر هیرو هاست که از روی کتاب‌های کامیک میان، بیاد بگه بابا یه ذره ملت خسته شدن، یه چیز جدید، یه خوراک جدید پیدا کنیم و چه خوراکی بهتر از دنیای بازی‌های کامپیوتری. اون داستان‌ها رو بگیرن و بیارن شروع کنن ساختن. مشخصاً من فکر میکنم جز بازی‌هایی که سراغشون خواهند رفت Red Dead Redemption، فکر میکنم GTA رو سراغش حتما میرن که اینجا طرفداران خاص خودشو داره. حتی شاید کار به جایی برسه که بازی‌های رومیزی مثل Warhammer 40K رو هم برن بسازن. این پیش بینی منه، ولی باید تماشا کنیم ببینیم چی میشه. ولی جالبش اینه که مثلا هالیوود و دنیای تلویزیون و سینما صنعت بسیار پولسازیه جدا جدا. از این ور ویدیو گیم هم یک صنعت چندین میلیارد دلاریه. این دوتا اگه دست به دست هم بدن یک پدیده عجیب قرار رخ بده. و مثل رکسم فوتبال هم اگه دیگه بهش تزریق بکنیم دیگه ببین چه ابرپدیده‌ای بشه. در حد بمب هسته‌ای میتونه تاثیر بذاره توی دنیا. ولی حالا تو پیشگویی میکنی، این کف دست من اگه میشه ببین بهم بگو که سفری چیزی در آینده دارم. پولی بعد برنامه بده برات بخونم. ولی حالا بازی رو، یعنی هی راجع بازی صحبت کردی و این منو انداخت تو این فکر. یعنی تقریبا تمام مدت داشتم به این فکر میکردم که خب الان این همه هی گفتی و تبلیغ شد و شاید انسانهایی مثل من علاقه‌مند شدن، این از کدوم از این سری بازی‌های فالاوت باید شروع بکنن برن بازی رو انجام بدن؟ سوال خیلی خوبیه، به خاطر اینکه کلی بازی هست. همونجوری که گفتم حداقل 8 تا هست. اینکه آدم بره سراغ کدومش واقعا چه سوال قشنگی کردی. انتظار نداشتم انقدر دل مشغولی خوبی داشته باشه، اما جوابشو من ندارم. من میتونم تماس بگیرم با کارشناس برنامه و ازشون بپرسم، چون خودم اطلاعات کافی در زمینه بازی‌هاش رو ندارم. There's two really good options depending on what you're looking for. Fallout 4 is the last mainline entry in the series and is a great entry point, especially since it's just had a shiny new graphics update. Otherwise, Fallout 76 is a good option for people who enjoy online multiplayer games, as that's the only multiplayer Fallout game. Or for people who just want something really casual and free, there is Fallout Shelter, which was originally just a smartphone game, but is now available also on other devices. Many fans of the series point to Fallout New Vegas as the best game, but that's a much more difficult entry point with dated graphics. خب سرناز، کارشناس برنامه چه چیزایی گفت؟ طبق گفته‌های کارشناس برنامه بهترین گزینه واسه اینکه داستان اصلی رو واردش بشین فالاوت 4 که توی سری هایی که داستان اصلی رو داره از همه جدیدتر هم هست. جالبه گرافیکش هم اخیراً آپدیت کردن. این یه گزینه. اگر ورژنی میخواین که مولتی پلیر باشه و آنلاین باشه، فالاوت 76 رو میتونید برین سراغش. اگر یه چیز راحت تری میخواین که اصلا مشخصا اول برای گوشی های موبایل هم ساخته شده،
فالاوت شلتر رو میتونین برین سراغش. و نهایتاً چیزی که به من گفته شد طبق توصیه های کارشناس برنامه اینه که فالاوت نیو ویگاس خفن‌ترین و باحال‌ترینشه که اون فنایی که خیلی دیگه فالاوت بازن میرن سراغش که برای تازه کارها توصیه نمیشه. کاش نوت برمی داشتم استاد، ولی خوبیش اینه که ویدیو دیگه میتونم بزنم عقب دوباره این قسمت ها رو. یعنی من هم برداشت کردم که نیو ویگاس، درست میگم، هم اون خفن ترینه ولی با اون شروع نکنم. نه با اون نمیتونن درست. شروع کنن، سخت و جان کاهه. درسته. خب چه نکات دیگه‌ای در رابطه با سریال هست که فکر میکنی باید بگی؟ چون من فکر کنم که اگر تریبون رو آزاد در اختیار تو بذارم، ضبط این برنامه تقریباً 1 هفته زمان میبره. باورم نمیشه بعد از 1 سیزن کامل و 22 قسمت از سیزن 2 تریبون رو در اختیار من گذاشتن، علیرغم که میگن عملا نمیدیم. همون نذاشتم خیلی اینجوری برداشت شد. اصلاح میکنم. بچه‌ها یه چیزی که شاید کسایی که مثل منن باید بدونن اینه که توی یک سری از اپیزودهای این سریال یک سگی وجود داره. ببین استرس دارم میگیرم برای همین دارم مطرحش میکنم. یه خود سریع‌تر بگو. یه مسئله، یک پدیده وجود داره در دنیا که خیلی هم با شوخی شده که ما گونه ای از انسان هستیم که حاضریم قبل از خواب یک مستند جنایی وحشتناک ببینیم که واقعیه دیگه، ولی ببینیم و بریم بخوابیم، ولی حاضر نیستیم داستانی بشنویم در مورد سگی که توش مثلا صاحبش ولش میکنه میره. ما اعصاب و روانش رو نداریم با ما بازی نکنیم. حالا میخوام بگم که این سریال یه سگی داره و خب من خودم جزو اوناییم که خیلی نسبت به این مسئله حساسم. 2 فیلم توی زندگیم خیلی سال پیش دیدم که 2 سگ توی شخصیت‌های خیلی بزرگی بودن. یکیش داستان هاچیه که ریچارد گیر بازی کرده، اگه یادتون باشه. اصلا داستانش واقعی، اگه نمیدونین اصلا گوگل هم نکنین، برو پی زندگی راحت زندگی تو کن. من دیدم این فیلمو انقدر گریه کردم که هر کاری کردم آقای کارگردان بیاد با من اینو ببینه که این درد رو با هم سهیم بشیم. متاسفانه هر کاری کردم گول نخورد. هرگز هیچ وقت حاضر نشد ببینه. یه فیلم دیگه هم I am Legend بود که ویل اسمیت بازی کرده بود. سگ اونم داستانش از ذهنم نمیره، اگر چون کاملا اونو دیدم. البته اونو دیدی متاسفانه. یادت میاد. بچه اونم نبینید. اما همه اینا رو گفتم که به اینجا برسم. یک وبسایتی وجود داره به اسم Does the Dog Die؟ آیا سگ میمیره .com که توی این میان ملت یک سری سوالهای خیلی مهم در مورد فیلم‌های سینمایی، سریال‌ها و غیره جواب میدن که توش آیا سگ میمیره که شما پیش بدونین. من اینجا چندین بار به خاطر بعضی از دوستان بلند شدم به افتخارشون. برای اولین بار و شاید آخرین بار به افتخار یک وبسایت میخوام بلند شم از جام. و البته به افتخار تو هم میخوام بلند بشم که اصلا تو چجوری همچین چیزی میدونی؟ قربان شما. اسم سایت رو یه بار دیگه بگو. Does the dog die؟ توش میان، جالبه واقعا. آره میان میگه که آیا سگ قراره طوریش بشه. ببین حتی میره لایه‌های ریزترش رو هم بررسی میکنه به عنوان سوال. ملت میان نظرشونو میدن که شما باز میکنی میبینی آیا قراره سگه تنها گذاشته بشه، یعنی حتی فقط مرگ نیست. بعد فراتر از سگ میره. آیا کودکی هست که آسیب میبینه، چه فیزیکی؟ آیا کودکی هست که پدر مادرش ولش میکنن؟ آیا مثلا اشاره هایی میشه به این که مثلا به یک گروهی یک توهینی بشه توی روند اون داستان؟ و اینجوری میشه که شما این وبسایت رو باز میکنین، اسم فیلم یا سریال مورد نظر رو میذارین، سریع نگاه میکنین و به این نتیجه میرسین که برین ببینین یا نبینین. مشخصاً به اپیزودها هم اشاره میشه که اپیزود فلان دقیقه فلان. در کمال ناباوری همه رو گفتم دیگه. این نکات مهم رو میتونیم بریم برای حکمش. واقعا در پوست خود نمیگنجم. بریم برای حکمش.
خب ما رسیدیم به حکمش و سر و پا گوشیم. بچه حکمش اینجوریه که اگر فیلم و سریال های آخر و زمانی یا پسا آخر و زمانی دوست دارین، اگر طرفدار بازی های فالاوت هستین و یا اگر میخواین یک نمونه موفق از سریالی رو ببینین که بر مبنای یک ویدیو گیم ساخته شده، ببینین. من دیدم خیلی خوشم اومد. کار تمیز و قشنگیه. ایراداتی بهش وارد هست، درسته، اما دوست عزیز، به شما هم ایراداتی وارده، به من هم ایراداتی وارده، باقی کارگردان هم ایراداتی وارده. به من نه، از من مایه نذار. تنها کسی که گل بی عیبه بزرگی که الان تو اون اتاق خوابه. اونو قبول دارم. خب و البته جواب این سوال دیگه پر واضحه، یعنی واقعا مثل خورشیدی که در آسمان میدرخشه جوابش مشخصه. آیا این سریالو حاضری باز هم ببینی یا نه؟ میبینم. بله. گفتم مشخصه دیگه. بسیار عالی. ببین میخوایم الان بریم برای تکالیف هفته بعد. خب نکته هست که نگفتی؟ نه خیالت راحت. مطمئن؟ امروز اصلا شب سر راحت به بالین میذارم، اینجوری خیلی بگم. عالیه، خیلی عالی. با وجدانی آسوده. نه وجدانم که آسوده است. تو باید الان امشب وجدانت آسوده باشه که گذاشتی همه چی بگم. بسیار عالی. بریم برای تکالیف هفته بریم. بعد. خب رسیدیم به تکالیف هفته بعدت که یه دونه فیلمه، بله. یه دونه مستنده که برای هفته بعد این دوتا به هم یه ارتباطاتی هم دارن که حالا من نمیگم چه ارتباطاتی دارن. فیلمی که باید ببینی یا فیلم هایی که باید ببینی سگانه بازگشت به آینده. نه بابا. بله. چه جالب. و مستندی که باید ببینی اسمش هست Still a Michael J. Fox Movie. باشه. دیگه میری میبینی و طبق معمول میای اینجا حکمشو به ما میگی. بچه ها مرسی که همراه ما بودین. موضوع خودتون باشین تا هفته دیگه ما برمیگردیم. خداحافظ.